ما یه زمان میگفتیم ما بچهای دهه فلانیم، اون دهه فلانه. یه زمان بعد از انقلاب میگیم دهه 60 ان اینا. بعد گفتیم دهه 70 ان. الان دیگه این دهه ها به هم نزدیک شده، اینجوری نیست. اینقدر تماشاچی و آدم ها، جوون ها مخصوصا تغییر میکنن. شما میبینید تو یک خانواده یک بچه که 2-3 سال با بچه بعدیش تفاوت داره، با هم تفاوت فرهنگی دارن، چون اینقدر همه چیز شتاب زده در حال تغییر و تحوله که زور هیچ کس هم نمیرسه که چیکار بکنه. میبینیم که این کارهایی که گاهی اوقات حالا در زمینه سینما، در زمینه تئاتر، در زمینه موسیقی، هنر اتفاق میفته، هی سعی میکنن که به روز بکنن و به روز و به مذاق اون بچه خیلی جوان و امروزی، خیلی امروزیه، به مذاق او سازگار باشه. برای همین خیلی وقتا ما ببینیم دیگه از محتوا افتاده، فقط برای اینی که اون آدم ها رو، این یک نسل های خاصی رو جذب اثرش بکنه داره این کار میکنه. شاید یکی از علت هایی که تئاتر خالی شده از خانواده همین باشه. نسل‌های متفاوتی آمدن، در شرایط گوناگون آمدن. اون زمانی که خیلی قدیم کار میکردن، پیشکسوت‌های ما خیلی شرایط فرق میکرد. خب یه دوران طلایی داره تئاتر در لاله‌زار، کارهای گنده اونجا اومده توسط مثلا نوشین خیرخواه و محمد علی جعفری، خیلی های دیگه، خیلی کارهای ارزنده اومده اونجا رو صحنه. تماشاچی خوبی داشته، تماشاچی مرتبی داشته، تماشاچی شلخته نداشته، لباس مهمانی میپوشیده میرفته تئاتر. ما نمیتونیم بگیم که چون در گذشته بوده و اومدیم به آینده و امروز آینده است همه چیز رو به تکامل رفته. نه، یه سری چیزها نه، تخریب شده، خراب شده، اون شکل خوب و زیبای خودشو از دست داده. به هر جهت من الان نگاه میکنم نوع بازی‌هایی که من در قدیم میدیدم، نوع بازی‌هایی که در نسل متوسط‌تر میدیدم، یه سری بازیگرایی که امروز من دارم میبینم، چه در سینما از این بچه‌های جوان، خب خیلی آدم میبینه خیلی تغییر کرده، خیلی متحول شده. اون بازی اگزاژره شده، قلوف شده، خیلی قدیمی که بعضی از بازیگرا یا مخصوصا بازیگرا هنوز هم باهاشون هستش، در ما هم هستش، نتونستیم هنوز خونه تکانی بکنیم و خودمون رو بروز بکنیم. هنرمند باید خودش رو بروز بکنه. یک چیزهایی رو به زور داخل اثری وارد بکنی که بگی من این کار به زور کردم، این اصلا درست نیست به نظر من. تو خیلی از زمینه ها، تو سینمای خودمون ببینید، تو خیلی از تئاترهای خودمون ببینید، خیلی آدم این پیشرفت رو میبینه. شما بذارید یه فیلم از 40 سال پیش، یه فیلم بذارید از مثلا از این جوانای امروز، ما الان میبینیم که مثلا ما واقعا تو سینما داریم حرف داریم، تو تئاتر هم حرف داریم، تو دنیا، تو همه چی ما حرف داریم تو دنیا و آدمش رو داریم که کار انجام بده. فقط باید یه حسن نیتی باشه و امکانی باشه، ترمزهایی نباشه، سد و مانعی جلوی این هنرمندان نباشه، بتونن کارشون عرضه کنن و اینقدر وقت تلف نشه، اینقدر عمرها تلف نشه و سنا بالا نره و انرژی ها کم نشه.
با زندیا سمندریان کار میکردیم، تمرین صدا و بیان با آقای سمندریان کار کردیم، حالا چیزای دیگه هم کار میکردیم و این صدای ما رو تقویت میکردن که رسیده بشه به اون و تنفس ما چجوری باشه، از دیافراگم باشه و صدا تو گلو نباشه، صدا سازی نکنیم و پرتاب کنیم. تمرینای عجیب غریبی به ما میدادن اون اساتید ما. من اگر پچ میکنم اینجا، اون نفری که اون ردیف آخر، حالا ممکن 400 نفر 500 نفر اون بشنوه من پچ میکنم. الان خیلی از سالن‌های کوچیک من میرم این اعتراض میکنم، میگم پچ که چیه؟ من دیالوگشو نمیفهمم، پشتشه میکنه. این پشتشه میکنه باید صداشو ببره بالا. اینه که مدیوما فرق میکنه و اون معیارها و اون چیزهایی که توی تئاتر ما، توی جنس بازی، توی میمیک صورت، توی تونالیته صدا باید در تئاتر رعایت بکنیم، در سینما باید همه اینها به شکل خیلی ظریفی در بیاد و تازه نوع تصویر ببینیم چی. یه زمان از کلوزآپ ازت میگیرن، یه زمان از تو لانگ شاتی خیلی مشخص نیست، میتونه حرکات بازتری بکنی. اگر شما دقت بکنین فیلم‌های اولیه بعد از انقلاب، چون بچهای تئاتر اومدن توی سینما، یه مقدار این رو آدم احساس میکنه، بازی‌های تئاتری رو در سینما میبینه، ولی کم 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 این تصحیح شد و الان رسیده. الان خیلی از این بچه‌ها واقعا آدم میبینه شاهکارن. در ایران شما میگید رابرت دنیرو، آلپاچینو، باور میکنید 10 تا ما آلپاچینو داریم، 20 تا ما رابرت دنیرو داریم، 50 تا مارلون براندو داریم. امکان پیدا نمیکنن اینها کارگردانی باشه، متنی باشه، شخصیتی باشه به اینا بدن و این از اینها بازی بگیرن و ما متوجه بشیم ما چقدر آدمای درجه یک داریم تو حالا بازیگری و همه رشته ها. خب من یادم اون موقع سالهایی که مثلا آقای نصیریان انتظامینا کارهایی از دکتر ساعدی کار میکردن، خب ایشون خودش حضور پیدا میکرد، توی تمرین بود. اگر دخل و تصرفی اتفاق میافتاد همه با هم مشارکت میکردن و ایشون اگه قرار بود تغییری بده مجاب میشد و بعد میرفت اون شب میشست دوباره رو متن کار میکرد یا یه تغییراتی بهش میداد. یک بار اینجوریه، یک بار هست که اصلا نویسنده حضور یه متنی ترجمه شده یا اجازه هم از مترجم گرفتی، کارگردان نسبت به دیدگاه خودت و سلیقه خودش میتونه دخل و تصرف بکنه. حالا این دخل و تصرف جور و جوره. یکی این که میخواد اصلا میخواد هملت رو حوزی اجرا کنه، بیاره اصلا توی فرمت های تئاتر روحوزی ایرانی تو صحنه گرد اجرا کنه. تصویر نشون میداد تلویزیون یک جایی داشت هملت اجرا میشد، فارسی و انگلیسی بود و صحنه رو گرد گرفته بودن، صحنه روحوزی. اون به هر حال اون کارگردان به این نتیجه رسیده و دوست داشته این تجربه جدید رو بکنه. هیچ وقت نباید جلوی تجربه های جدید رو گرفت. اولا با نویسنده باید کنار بیاد. حالا یک زمان هست با مترجم باید کنار بیاد یا اثر رو از مترجم بگیری. حالا کارگردان این اختیار رو داره، دوست داره مثلا یک صحنه رو نذاره یا یه چیزی نوشته‌ای به این اضافه کنه. من یادم یک کاری رو دیدم از شاید لهستانی بودن، 3-4 نفر هملت رو بازی میکردن. اولا همه هملت رو بازی کردن، همه شاه رو بازی کردن، همه عمو رو بازی کردن، همه اوفیلیا رو بازی کردن، همه مادرم بازی کردن. نقشا تغییر میکرد با یه المان کوچیک. یعنی هر کس اون پلاک رو مینداخت گردنش حالا هملته. هر 4 تا بازیگر پسر آقایون این نقش رو لحظات مختلفش رو بازی کردن و تماشاگرم میپذیرفت این رو. و من یادمه که در صحنه آخر وقتی مونولوگش رو هملت میگه فریاد میزنه، جلوی صحنه رو یک تور بافته بودن و این هملت میگفت، مونولوگ رو میگفت، فریاداش رو میزد و این تور و تناب رو میگرفت و میکشید بالا. یکی از تو تماشاگر بلند میشد با کلاه شاپوی اسلحه در می آورد و شلیک میکرد و
این اونجا غلط میخورد و سرنگون میشد پایین. اون به این نتیجه رسیده بود، وگرنه خب تفنگ نبوده که زمان شکسپیر که. یه وقتایی یک کمدی هایی در لبه تیغ حرکت میکنه، اون بستگی داره. حالا ممکنه خیلی هم متن این ظرفیت رو نداره که چیز بشه، ولی برای اینکه تماشاگرهایی رو جذب بکنن میغلطن به اون کمدی که ما بیشتر بهش میگیم لودگی. بعضی از طنزهای یا میان پرده های تلویزیون رو شما نگاه کنید، صدا و سیما، خیلیاش به اون طنز ناب یا نیمه ناب نزدیک نمیشه، میفته توی سری کمدی های معمولی و یک سری شخصیت تیپ اینها میارن و اینها رو به جون هم میندازن و اینا با تحقیر کردن و مسخره کردن همدیگه میخوان ایجاد خنده بکنن برای تماشاگر، ایجاد لحظات کمدی بکنن که من این رو دوست ندارم، نمیپسندم. طنز باید هم لبخند بر دهان بیاره و هم فکر رو راه بندازه، چه همون موقع چه بعدن که به اون لحظات، به اون دیالوگ ها، به اون صحنه ها تماشاگر فکر میکنه، به فکر فرو بره. یعنی فقط خندیدن نیست، قهقهه زدن نیست. وگرنه خب ما میبینیم در بزرگان کمدین های بزرگ دنیا چقدر معنا پشت کاراشون هست. خب بزرگترینشون چارلی چاپلینه، باستر کیتونه، وودی آلن مثلا. خب خود داره کار طنز میکنه دیگه، خندش میگیره آدم، ولی چه مسائلی، چه جهان بینی پشت اون کارش هست، چه دنیایی پشت اون کاراکتری که خلق میکنه هست. ما توی آرایشگاه زیبا خیلی به این قضیه نزدیک شدیم. ما خیلی از مسائل و مشکلات جامعه رو، مشکلات مردم و شخصیت‌های مختلف رو، تیپ‌های مختلف مردم رو وارد آرایشگاه کردیم در قالب طنز که مردم واقعاً میخندیدن. این کمدی چیز نبود، کمدی خیلی آبکی نبود و داشتیم یک موضوع اجتماعی رو هم میگفتیم. اصولاً تو کار ما این دو دنیا، مخصوصاً توی سینما، توی تئاتر، حالا توی نقاشی هم زیاد هست، توی هنرهای دیگه هم میتونین ببینید، ما توی این دو دنیا غوطه‌ور هستیم. این رؤیا همیشه در آدم هستش و ما توی کارمون، توی نوشتهامون، توی اجراهامون سعی میکنیم که بغلطیم تو این بود و بغلطیم تو بستگی باز به اون اثر هنری داره که ما داریم ارائه میدیم و در اون حضور داریم که چقدر این اجازه رو به ما میده که ما حالا بریم توی یک دنیای تخیلی و سورئالیستی یا خیلی واقعی گرا باشیم، یا آدم خیلی واقعیه، خیلی حرکاتش واقعیه، نه این آدم خیلی آدم کلاسیکه، خیلی ایستش اونجوریه، حرکت دستش اونجوریه، نگاهش اونجوریه. اینا همه با هم متفاوته، اینا تجربه های خوبیه. خیال رو نمیتونید از هنر حذف کنیم. بخش زیبا و بخش دلانگیز هنر اون بخش خیالاتشه. حالا این رو شما توی شعر حافظ هم میبینید، توی اشعارمون هم میبینیم، توی موسیقیمون هم میبینیم، توی نقاشیامون میبینیم، نقاشامون میبینیم و توی هنر و سینما میبینیم که تجلی پیدا میکنه، خودشو نشون میده و بعد قشنگی هم داره. مخصوصا وقتی میری تو زمینه کودک و نوجوان برای بچه ها کار میکنی بیشتر میبینی به این بخش باید امکان بروز و پرسه زدن بدی. این آمد و رفت ها، این گروه ها آمدنشون رفتن ها، این برخورد ها به نظر من خیلی گاهی خیلی سازنده میشه. یادم یک کار آورده بودن، 2 تا ایتالیایی، یه زن شوهر بودن به اسم آب برای بچه ها و فقط احترام به آب و اینی که مراقب آب باشین یه چی کش نیفته، با یک سری بازی، یه قصه خیلی ساده از زمانی که تماشاگر میاد تو،
اینها این آموزش به اون بچه میداد، بچه رو درگیر میکرد که آب چیز خیلی مهمی است و حیاتی است و ما باید احترام بذاریم، به همه چیز باید احترام بذاریم توی طبیعت. آموزش میداد و آب رو به عنوان یک عنصر زنده، حالا میبینی که چقدر مهمه، چقدر حیاتی است و چقدر ارزشمنده و چقدر زندگی بخشه و چقدر زیباست. تو این قصه ساده با وسایل ساده و یه ذره آب رو با آرامش میریخت که زمین نریزه. من همش نگاه میکردم عکس العمل کودکان رو ببینم بکارین، اصلا واقعا درگیر، با اینکه زبان فارسی نبود به زبان ایتالی درگیر کرد بچه ها رو. یه اثر هنری خیلی هم زیاد اگر یه کار قوی باشه زیاد نیاز به زبان نداره و ما تماشاگر رو نباید تنبل بکنیم و تنبل میکردیم، خیلی جا تنبلشون کردیم. باید کارهای قوی تر نشون، یعنی علاوه بر این که کار قوی نشون میدیم این آموزش هم بدیم که آقا جان که هر کاری رو نره ببینه،